همیشه دنبال این بودیم که ببینیم آیا واقعاً ما موجودات زمینی توی دنیایی به این بزرگی تنهاییم یا بقیه هم هستن. تا حالا چند تا سیاره دور پیدا کردیم که از نظر دما و مواد سازندشون شرایط تشکیل زندگی رو دارن، ولی اینا خیلی از ما دورن. همین سیستم خورشیدی خودمون جاهایی داره که احتمال وجود زندگی واقعاً زیاده. رتبه اول مال یکی از قمرهای سیاره مشتری به نام یوروپا، دنیای ناشناخته‌ای که شواهد نشون میده زیر سطح یخزده‌اش اقیانوس عظیمی از آب مایع وجود داره، تقریباً 2 برابر کل آب‌های روی زمین. دلایلی که باعث شده به یه همچین ایده‌ای برسیم واقعاً جالبن. توی این ویدیو همشون رو بررسی می‌کنیم تا ببینیم چرا قوی‌ترین احتمال برای وجود زندگی همینجاست. بعدش هم توضیح میدم که فضاپیمای جدید یوروپا کلیپر که تازگی‌ها پرتاب شده چطور قراره رد پایی از این موجودات زنده پیدا کنه. بیایید با هم سفر کنیم به دنیای مرموز یوروپا. اسپانسر این برنامه شرکت فیوتک از جنوب کالیفرنیا است. پیشرو در تولید انواع سنسورهای دقیق و مطمئن، از مریخ‌نورد ناسا تا ابزارهای پیشرفته پزشکی و صنعتی. رد پای سنسورهای فیوتک همه جا دیده میشه. برای مشاهده محصولات و سفارش سنسور میتونید به سایت یا لینکدین این شرکت مراجعه کنید که آدرسشون زیر همین ویدیو هست. تا امروز 95 تا قمر برای سیاره مشتری پیدا کردیم. اولیش گانیمده، بزرگترین قمر توی کل سیستم خورشیدی ما که حتی از سیاره عطارد و پلوتو هم بزرگتره. دومین قمر بزرگش کالیستوه، سومی آیو، چهارمی هم یوروپا یا همون اروپا که امروز ما با این کار داریم. اینم داخل پرانتز بگم که به جای کلمه قمر نمیشه از ماه استفاده کرد. ماه یه اسم اختصاصی فقط برای قمر زمین. سال 1972 اولین عکس یوروپا توسط فضاپیمای پایونیر 10 گرفته شد. حدود 7 سال بعد وویجرهای 1 و 2 عکسای خیلی با کیفیت تری گرفتن با جزئیات خیلی بیشتر. براق بودن سطحش نشون میداد که به احتمال زیاد یه دنیای یخیه. بعضی از دانشمندان هم معتقد بودن این خطوط عجیب در واقع شکستگی‌هایی روی این پوسته یخزده است. احتمالاً زیرش یه اقیانوس مایع وجود داره. اولش یکم دور از ذهن به نظر می رسید، ولی در طول مأموریت‌های بعدی هرچی اطلاعات بیشتری به دست آوردیم این باور تقویت شد. بیایید دلایلش رو دونه دونه با هم بررسی کنیم. اولین و مهمترین دلیل وجود این اقیانوس زیرسطحی میدان مغناطیسی القاییه. دهه 1990 فضاپیمای گالیله علاوه بر عکسای فوق‌العاده‌ای که از یوروپا گرفت، با ابزارهای پیشرفتش یه ویژگی عجیب پیدا کرد. قطب‌های مغناطیسی سیاره مشتری یه مقداری انحراف داره نسبت به قطب‌های جغرافیاییش. زمین خودمون هم همینطوره. بنابراین وقتی دور خودش میچرخه، خطوط میدانش هم توی فضای اطرافش تغییر میکنن. اندازه‌گیری‌های کاوشگر گالیله نشون داد قمر یوروپا هم یه میدان مغناطیسی داره که دقیقاً هماهنگ با میدان مشتری تغییر میکنه. یعنی برای خودش مستقل نیست. بهترین توضیحی که دانشمندا تونستن برای این اتفاق پیدا کنن این بود که میدان مشتری داره توی یوروپا القا میشه. برای همین با هم هماهنگن. اما چطور یه همچین چیزی ممکنه؟ طبق قانون القای فارادی وقتی میدان مغناطیسی اطراف یه سیم رسانات تغییر میکنه، داخل این سیم جریان الکتریکی القا میشه. از اون طرف یه چیز دیگه هم داریم به نام قانون آمپر که میگه خود این جریان الکتریکی هم یه میدان مغناطیسی دیگه اطراف سیم تولید میکنه. پس برای یوروپا هم چاره‌ای نیست جز اینکه داخلش یه ماده رسانا وجود داشته باشه که وقتی تحت تاثیر میدان مغناطیسی متغیر مشتری قرار میگیره، توش یه جریان الکتریکی تولید بشه و بعدش همین جریان الکتریکی یه میدان مغناطیسی دیگه ایجاد کنه. منطقی ترین گزینه برای وجود این ماده رسانا یه اقیانوس از آب مایع که داخلش پر از نمک‌های حل شده است. یعنی در واقع آب شور. با اندازه‌گیری همین میدان القایی و استفاده از قوانین فیزیک به این نتیجه رسیدیم که این اقیانوس باید یه چیزی حدود 100 کیلومتر عمق داشته باشه و ضخامت پوسته یخی روش هم احتمالاً بین 10 تا 30 کیلومتره. دومین دلیل برای وجود آب مایع همین خطوط عجیب روی سطح یوروپا است.
روی زمین خودمون صفحات پوسته روی سنگ‌های مذاب شناورن و حرکت میکنن که این حرکت‌ها و برخوردها باعث میشه توی مرز بین این صفحات، یعنی همون گسل‌ها، کوه‌ها یا دره‌هایی ایجاد بشن. شکاف‌های روی سطح اروپا هم نشون میده که به احتمال زیاد صفحاتی از یخ روی آب مایع شناورن. اینا هم بعضی وقتا به هم برخورد میکنن، بعضی وقتا از هم دور میشن که نتیجهش میشه همین ترک‌ها و شکستگی‌ها. اگه این اقیانوس کاملا منجمد بود، انتظار داشتیم تعداد این شکستگی‌ها خیلی کمتر باشه. دلیل سوم اینه که وقتی اروپا رو با بقیه قمرها مقایسه می‌کنیم، می‌بینیم یه چیزی کم داره: دهانه‌های برخوردی، گودال‌هایی که در طول میلیاردها سال بر اثر برخورد شهاب‌سنگ‌ها ایجاد میشن. 2 تا راه حل میتونیم برای این مشکل در نظر بگیریم. یکی این که بگیم اروپا برخلاف بقیه قمرها یه ویژگی ناشناخته داره که باعث شده هیچ شهاب‌سنگی بهش برخورد نکنه، که خب این خیلی منطقی نیست. راه حل دوم اینه که سطح اروپا دائما داره خودش رو بازسازی میکنه. برای همین دهانه‌های برخوردی به مرور زمان از سطحش پاک شدن. این خودش یه مدرکه برای اینکه سطح یخی این قمر در طول چند ده میلیون سال گذشته با حرکت این صفحات یخی بازسازی شده. اگه اقیانوس مایعی زیر این صفحات نبود، نمیتونستن اینقدر حرکت کنن و پویا باشن. دلیل چهارم آبفشان‌هاییه که تلسکوپ فضایی هابل پیداشون کرد. سال 2014 تلسکوپ هابل با رصد پرتوهای فرابنفش اروپا فواره‌هایی پیدا کرد از جنس آب داغ و بخار. 2 سال بعد هم دوباره هابل یکی دیگه از این آبفشان‌ها رو نشون داد. همین فواره‌ها که از شکاف یخ‌ها بیرون میزنن مدرک محکمیه برای وجود آب مایع. اما اینجا یه سوال مهم پیش میاد. فاصله اروپا از خورشید اونقدر زیاده که مقدار نوری که دریافت میکنه فقط 4% نوریه که به زمین ما میرسه. همین موضوع به اضافه سطح یخی و بازتاب کنندش باعث شده دماش تا 160 درجه زیر صفر پایین بیاد. خب توی همچین سرمای وحشتناکی چطور ممکنه یه اقیانوس مایع داشته باشیم؟ جوابش اینه که یه عامل دیگه‌ای غیر از نور خورشید داره قلب این دنیای یخی رو گرم میکنه: نیروهای جذر و مدی. مدار اروپا بیضیه، یعنی فاصلش از مشتری دائما کم و زیاد میشه. وقتی نزدیکتره، مشتری نیروی گرانش بیشتری بهش وارد میکنه نسبت به زمانی که دورتره. برای همین دائما کشیده میشه و برمیگرده به حالت عادی. اصطکاک این حرکت‌ها گرمایی تولید میکنه که منبع اصلی انرژی این قمره. همینه که اقیانوسش رو توی حالت مایع نگه میداره. البته این حرکت‌ها یه تأثیر دیگه هم داره: شکستگی‌های روی پوسته یخی رو خیلی بیشتر میکنه. خب پس تا اینجا به این نتیجه رسیدیم که به احتمال زیاد یه اقیانوس مایع داریم که از کف بهش گرما داده میشه. حالا این موضوع چه ارتباطی داره با وجود زندگی روی این جرم فضایی؟ زیر اقیانوس‌های سیاره خودمون جاهایی هست که پوسته زمین خیلی نازکه. آبی که داخل این پوسته نفوذ کرده حسابی داغ میشه و فوران میکنه. همراه خودش مواد معدنی رو از سنگ‌های مذاب و غیر مذاب جدا میکنه و به اقیانوس میبره. این میشه یه چشمه‌ای از گرما و انرژی به اضافه مواد معدنی مختلف. بهشون میگن مجراهای گرمابی. البته روی خشکی هم پیدا میشن. یه نمونه معروفش پارک ملی یلوستون آمریکاست. توی اعماق اقیانوس‌ها که تاریکی مطلق و نور و گرمای خورشید نمیتونه نفوذ کنه، همین مجراهای گرمابی منبع اصلی انرژی هن. اطرافشون یه اکوسیستم پیچیده به وجود میاد. باکتری‌ها مواد معدنی مثل هیدروژن سولفید رو میخورن، کرم‌های لوله‌ای باکتری‌ها رو میخورن، میگوها و خرچنگ‌ها هم از کرم‌ها تغذیه میکنن. هیچ کدومشون هم نیازی به نور خورشید نداره. حدس دانشمندا اینه که کف اقیانوس اروپا هم به احتمال زیاد همین اتفاق میفته. یعنی گرمای تولید شده بر اثر حرکت‌های جذر و مدی هسته بیرونیش رو مذاب میکنه و مجراهای گرمابی به وجود میاد.
از طرفی تحقیقات نشون داده که عمر قمر یوروپا تقریباً باید به اندازه عمر زمین باشه. بنابراین شاید تا حالا موجودات ساده‌ای اطراف این مجراها شکل گرفته باشن، موجودات بیگانه‌ای با ظاهر عجیب و غریب، یا شاید هم خیلی شبیه به چیزی باشن که روی زمین می‌بینیم. فعلا بیشتر دانشمندان نظرشون اینه که نمیتونیم انتظار داشته باشیم موجودات پیشرفته یا متمدنی پیدا کنیم. اگر هم وجود داشته باشن به احتمال زیاد ساده ان. ولی خب هیچ کس نمیتونه مطمئن باشه. عمیق‌ترین قسمت اقیانوس‌های خودمون گودال ماریاناست که فقط 11 کیلومتر عمق داره. پس اقیانوس 100 کیلومتری یوروپا یه دنیای خیلی بزرگتر و گسترده‌تره. حالا که با شرایط یوروپا آشنا شدیم، بریم سراغ این که فضاپیمای یوروپا کلیپر دقیقاً قراره چیکار بکنه. چطور میخواد وجود داشتن یا نداشتن زندگی روی این قمر رو تشخیص بده. در واقع این کاوشگر هیچ وقت قرار نیست روی سطح یوروپا فرود بیاد. دلیلش اینه که این محیط، یعنی مشتری و تمام اجرام اطرافش که معروفن به سیستم مشتری یا جووین سیستم، محیط خشنیه. میدان مغناطیسی قدرتمند مشتری که تقریباً 20,000 برابر از میدان زمین قوی تره، الکترون‌ها و پروتون‌هایی که از بادهای خورشیدی یا پرتوهای کیهانی میان داخل خودش به دام میندازه. از اون طرف قمر آیو هر ثانیه تقریباً 1 تن فوران‌های آتشفشانی رو توی فضای اطرافش پخش میکنه. بیشترش گازهای مثل گوگرد و اکسیژن. اون ذرات به دام افتاده توی میدان مغناطیسی با این گازها برخورد میکنن و تبدیلشون میکنن به یون، یعنی الکترون‌های این اتم‌ها رو جدا میکنن. برای همین یه منطقه‌ای اطراف مشتری ایجاد شده پر از ذرات باردار مختلف مثل الکترون‌ها، پروتون‌ها و یون‌ها، معروف به کمربند پرتوافکنی مشتری. میدان مغناطیسی مشتری به این ذرات شتاب میده و سرعتشون میرسه به یه چیزی حدود 300 کیلومتر بر ثانیه. این پرتوها یا در واقع ذرات پر انرژی دائما با قمرهای مشتری هم برخورد دارن و ذراتی رو از سطحشون جدا میکنن. دلیل این قسمت‌های قرمز رنگ روی سطح یوروپا هم همینه. اطلاعاتی که از کاوشگرا به دست آوردیم نشون میده که اینا احتمالاً نمکایی هستن مثل سدیم کلرید یا منیزیم سولفات که از اقیانوس بالا میان و به سطح میرسن. بعدش این ذرات باردار اطراف مشتری بهشون برخورد میکنن و رنگشون رو تغییر میدن. برای اثبات این ادعا، دانشمندای آزمایشگاه پیشرانش جت ناسا یه مقداری نمک دریا رو توی محیط خیلی سرد با پرتوهایی از الکترون‌های پر انرژی بمباران کردن، یعنی شرایطی شبیه به سطح یوروپا. بعد از مدتی این نمک‌های سفید به رنگ قهوه‌ای مایل به زرد در اومدن. پس این لکه‌های رنگی هم در واقع یه دلیل دیگه است برای وجود اقیانوس آب شور. برای ابزارهای الکترونیکی ما حضور طولانی مدت توی این کمربند به معنای نابودیه. همون ماموریت‌های 50 سال پیش وویجر هم با اینکه فقط یه مدت کوتاهی از کنار مشتری عبور کردن، اما یه ایرادایی توی دستگاهاشون ایجاد شد. فضاپیمای کلیپر هم با اینکه سپرهای حفاظتی پیشرفته‌ای داره، ولی بازم تحمل طولانی مدت این پرتوهای پر انرژی رو نداره. برای همین نه میتونه روی سطح یوروپا فرود بیاد، نه حتی میتونه مدت زیادی داخل این کمربند قرار بگیره. دانشمندا برای حل این چالش از تکنیک خیلی جالبی استفاده کردن. این فضاپیما قراره روی یه مدار بیضوی بزرگ دور سیاره مشتری بچرخه. هر چند روز یه بار با سرعت زیادی به یوروپا نزدیک میشه و شروع میکنه به جمع‌آوری اطلاعات، بعدش دوباره دور میشه و اطلاعاتشو میفرسته به سمت زمین. اسمش هم به خاطر همین رفتارش گذاشتن کلیپر، چون قرن 19 کشتی‌هایی وجود داشت به نام کلیپر با یه بدنه باریک و بادبان‌های بزرگ که سرعت زیادی بهشون میداد برای حمل کالاهای حساس. یوروپا کلیپر قراره 49 بار این کار رو تکرار کنه که تقریباً 4-5 سال طول میکشه. توی همین نزدیک شدنها باید از تمام سطح این قمر نقشه برداری کنه.
اما فراموش نکنیم که اصلی ترین هدف این کاوشگر پیدا کردن نشونه‌هایی از موجودات زنده است. خب چطور میتونه بدون فرود روی سطحش یه همچین اطلاعاتی به دست بیاره؟ روش انجام این کار هم واقعا جالب و خلاقانه است. یکی از موجوداتی که اهمیت خیلی زیادی برای سلامت اکوسیستم اقیانوسا داره نهنگه. تغذیه خیلیاشون از حیوانات اعماق دریاست، ولی فضولاتشون رو نزدیک به سطح آب دفع میکنن. با این کار مواد معدنی مفیدی مثل آهن و فسفر و نیتروژن از اعماق اقیانوس منتقل میشه به قسمت‌های بالایی. این فرایند که معروف به پمپ نهنگ برای رشد فیتوپلانکتون ها ضروریه. موجودات خیلی ریزی داخل آب که شبیه گیاهان کربن دی اکسید رو جذب میکنن و به جاش اکسیژن پس میدن. نصف بیشتر اکسیژن سیاره ما توسط همینا تولید میشه، یعنی از جنگل ها مهمترن. نقش پررنگ نهنگ‌ها توی بقای این سیاره باعث تشکیل گروه‌های حمایتی خیلی زیادی شده تا جلوی شکارشون رو بگیرن و سلامتشون رو دائما کنترل کنن. بعضی وقتا برای این کار نیاز به نمونه برداری از بدن این موجود داریم. قبلا از روش‌های تهاجمی استفاده می‌شد، مثل پرتاب ابزاری که یه تیکه کوچیکی از پوست بدنش رو جدا می‌کرد تا آزمایشش کنیم. هم خطرناک بود، هم استرس زیادی به حیوان میداد. اما تازگی‌ها از پهپادی استفاده میشه به نام سناتبات که با پرواز بالای سر نهنگ از اون فواره‌ای که موقع بازدمش تشکیل میشه نمونه برداری میکنه. این آب موادی همراه خودش داره مثل مخاط بینی نهنگ، میکروب‌های بدنش و حتی دی ان فضاپیمای کلیپر هم قراره از یه روشی مشابه همین استفاده کنه. آبفشان‌های یوروپا میتونن یه چیزی بین 100 تا 200 کیلومتر ارتفاع داشته باشن. کاوشگر کلیپر باید توی شرایط مناسب وارد یکی از این آبفشان‌ها بشه برای نمونه برداری. بعدش باید آزمایش‌های مختلفی روی این آب انجام بده و نتیجه رو به زمین بفرسته. با تحلیل این نتایج میتونیم از ترکیب مواد داخل این اقیانوس مایع سر در بیاریم. ببینیم آیا مولکول‌های پیچیده سازنده زندگی رو داره یا نه. این آزمایش‌ها میتونه خیلی از پرسش‌های ما رو جواب بده، ولی خب به این زودی‌ها قرار نیست اتفاق بیفته. کلیپر 14 اکتبر 2024 از مرکز فضایی کندی توی فلوریدا توسط راکت فالکون شرکت اسپیس اکس پرتاب شد. قراره از گرانش زمین و مریخ استفاده کنه تا شتاب بگیره به سمت مشتری. در نهایت اپریل 2030 به مقصد میرسه، یعنی بیشتر از 5 سال دیگه. بعد از اونم باید منتظر باشیم تا مانورهای خودش رو انجام بده، ببینیم چه اطلاعاتی برامون میفرسته. سال 2023 هم آژانس فضایی اروپا فضاپیمایی پرتاب کرد به نام جوس یا کاوشگر قمر یخی مشتری. با اینکه زودتر پرتاب شده، اما تقریباً 1 سال بعد از کلیپر میرسه به مقصد، چون مسیرش طولانی تره. و نکته آخر این که قمر یوروپا تنها نیست. سیاره زحل هم یه قمر داره به نام انسلادوس که از نظر احتمال پیدا کردن موجودات زنده بعد از یوروپا رتبه دومو داره. آبفشان‌های این قمر خیلی بیشتره. با این حال دلایلی وجود داره که دانشمندان معتقدن یوروپا گزینه بهتریه. یکیش اینه که حجم آب انسلادوس خیلی کمتره. برای همین شاید احتمال پیدا کردن زندگی کمتر باشه. از طرفی گرمایش داخلی یوروپا به خاطر گرانش شدید مشتری از انسلادوس بیشتره. اینم نقش خیلی مهمی داره. یه برتری دیگه‌ش هم اینه که طبق نظر دانشمندا اقیانوس یوروپا قدیمی تره، پس احتمال تشکیل زندگی هم اونجا بیشتره. حدود 99% از کل اتم‌های جهان ما فقط هیدروژن و هلیومه، یعنی ساده ترین اتم‌ها با اختلاف زیاد بیشترین مقدار رو دارن. تمام اتم‌های دیگه مثل آهن، نیتروژن، اکسیژن، مس، طلا، اینا همه با هم فقط 1-2% از اتمان. چون اول باید یه ستاره تشکیل بشه، بعدش این هیدروژن‌های ساده در طول چند میلیارد سال دونه دونه به هم جوش بخورن و اتم‌های سنگین‌تر رو بسازن. یعنی زمان خیلی زیادی لازم
لازمه و اینکه فقط یه بخش کوچیکی از هیدروژن ها شانس اینو دارن که پیچیده تر بشن. باز همین اتم‌های جدید سیاره ها رو تشکیل میدن. اونجا میلیاردها سال زمان دارن تا به بی نهایت شکل مختلف با هم ترکیب بشن. حالا روی بعضی از این سیاره ها شرایطی مثل دما یا پرتوزایی طوریه که به بعضی از این ساختارهای ساده اجازه میده باقی بمونن و خودشونو تکرار کنن. باز میلیون ها سال دیگه میگذره و یه تعداد خیلی کمی از اینا دائما پیچیده تر میشن. بیشترشون هم به هیچ جا نمیرسن. هرچی این اتم ها بخوان به شکل پیچیده تری کنار هم قرار بگیرن، زمان بیشتری لازمه و احتمال تشکیلش هم کمتر میشه. برای همین فکر میکنم پیدا کردن موجودات ساده‌ای مثل باکتری ها اصلا دور از ذهن نیست. اما احتمال اینکه یه چیزی در حد خودمون پیدا کنیم واقعا کمه. هر چقدر پیشرفته تر، کمیابتر.